سلام عرض میکنم خدمت همه همراهی همیشگی کانال آیتی من. خوش اومدید به 99مین قسمت از دوره جامعه ICDL و همینطور 39مین قسمت از کامل ترین دوره ورد. ما توی جلسه گذشته یاد گرفتیم که چطور میتونیم برای سندمون یه فهرست مطالب ایجاد کنیم و توی این جلسه همونطور که گفته بودیم از قبل قراره بریم سراغ فهرست تصاویر و جداول و فرمول. در باب اهمیت فهرست که خب واقعا نیاز به توضیح نیست دیگه، همتون میدونید که کاربردش چیه و از چه میزان اهمیتی برخورداره، ولی قطعا فهرست تصاویر و جداول و فرمول شاید یه مقدار براتون ناشناخته تر باشه، مگر اینکه درگیر پروژه، مقاله، پایان نامه یا مستندات فنی شده باشید، چون کاربردش بیشتر تو همین چند تا جاییه که الان گفتم. ولی آیا ما توی این جلسه فقط میخوایم با این فهرستا آشنا بشیم؟ خیر، در وهله اول میخوایم با کپشن نوشتن برای تصاویر و جداول و فرمولا آشنا بشیم و بعد بریم سراغ فهرستشون. دقیقاً مثل فهرست مطالب دو مرحله‌ایه. چجوری توی فهرست مطالب اول میومدیم نوع عنوانمون رو مشخص میکردیم که عنوان اصلی هدینگ 1 یا زیر عنوان یا همون هدینگ 2. اینجام تو گام اول میایم برای تصویرمون یا جدول کپشن مینویسیم، بعد میایم فهرستش رو تشکیل میدیم. یا یه زمان ما اصلا به فهرست تصاویر یا جداول نیاز نداریم ولی میخوایم برای تصویر کپشن بنویسیم. این جلسه با این قابلیت هم آشنا میشیم. بعد اصلا کپشن نویسی چیه؟ کپشن تو لغت به معنی عنوانه و کاربردش دقیقا مثل معنیشه. به کمکش میتونید یه عنوان برای اون تصویر، جدول یا فرمولتون بنویسید. پس جلسه مهمی رو پیش رو داریم. بریم که بدون وقفه این قسمت هم شروع کنیم. برای اینکه بهتر متوجه مباحث این درس بشید، ما همون فایل ورد جلسه گذشته که براش فهرست مطالب ایجاد کرده بودیم رو داریم و میخوایم روی همین این براتون توضیح بدیم. الانم پلنم اینه که برای این تصاویر فهرست ایجاد کنم. اولین گام گفتم چیه؟ درج کپشن، insert caption. ولی قبل از اینکه این کار رو انجام بدم بیا چند نمونه کپشن بهتون نشون بدم که بهتر متوجه این موضوع بشید. این تصویر رو نگاه کنید. پایینش نوشته فیگور 1 یعنی تصویر 1. بعد یه توضیحی جلوش برای این تصویر نوشته. یا این یکی مثال رو دقت کنید، برای این تصویر اومده پایینش توضیحی نوشته. بچه ها به این موارد میگن کپشن. و گام اول ایجاد فهرست تصاویر همین درج کپشنه. چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ خیلی راحت. تصویر رو انتخاب میکنید، وارد تب رفرنسز میشید و از گروه کپشنز ابزار اینسرت کپشن رو انتخاب میکنید. یه دیالوگ باکس براتون باز میشه که از بخش کپشن میتونید عنوان مد نظرتون برای این تصویر رو بنویسید و درج کنید. به همین راحتی. بریم یه امتحانی کنیم. این عکس در رابطه با مهارت پایه است. نگاه کنید خودش نوشته فیگور 1 تصویر اول. یه دو نقطه میذارم، مهارت پایه، اوکی. و به همین راحتی عنوان تصویرم اضافه شد. یه کنترل ای هم میذارم که وسط چینش کنم دقیقا بیاد زیر تصویرم قرار بگیره. بعد بچه ها امکانش هست جای این عدد 1 و 2 نقطه رو اشتباه بیاره تو متن براتون، که در اون صورت باید دایرکشنتون رو رایت تو لفت یا همون راست به چپ کنید. در اون صورت مشکلتون برطرف میشه. بریم سراغ تصویر بعدی. مثلا برای اینم میخوام توی کپشن بنویسم مهارت کار با ویندوز. علاوه بر این که میتونم از گروه کپشنز این کار رو انجام بدم، میتونم از طریق راست کلیک روی تصویرم هم به این قابلیت دسترسی داشته باشم و شروع کنم به تایپ کردن عنوان تصویر. ولی یه مشکلی هست. ما تمام متنمون فارسیه، خود کپشنمون به زبان فارسیه. این فیگور چی میگه این وسط؟ اصلا اگر شما برای مقاله، پایان نامه یا هر سند دیگه‌ای بخواید همچین کاری انجام بدید، از نظر نگارشی اشتباهه و قطعاً بهتون گیر میدن و ازتون خطا میگیرن. پس ما باید اینو فارسی کنیم. مثلا اینجا بنویسه تصویر 2 نه فیگور 2. این کار رو چجوری باید انجام بدیم؟ بچه ها به این بخش اول که ثابته و غیر قابل پاک کردن هم هست میگن لیبل. ما میتونیم از گزینه لیبل نوع لیبل رو تغییر بدیم. چون اومدیم برای یه تصویر قابلیت کپشن رو فعال کردیم، خودش اومده فیگور رو انتخاب کرده که خب درست هم هست.
و دو تا لیبل دیگه، یکیش ایکویشن به معنی معادله و دیگری تیبل به معنی جدوله. ولی ما هیچ کدوم از این سه تا لیبل رو نمیخوایم. ما میخوایم لیبلمون تصویر 1، تصویر 2، 3 الی آخر باشه. پس اینجام لیبل مد نظر ما پیدا نشد. پس تکلیف چیه؟ یه دونه لیبل جدید مختص خودمون بسازیم. نیو لیبل رو انتخاب میکنم و اون لیبل مد نظرم رو که تصویر باشه اینجا می نویسم و دقت کنید لیبل جدید ما به لیست لیبل هامون اضافه شد. حالا شروع میکنم به تایپ کپشن مد نظرم، مهارت کار با سیستم عامل. اوکی، و دقت کنید کپشنمون چقدر شسته رفته تر و بهتر شد نسبت به این یکی. بریم این یکی هم درستش کنیم، یا با راست کلیک یا از تب رفرنسز، هیچ فرقی نمیکنه. اینسرت کپشن رو انتخاب میکنیم و خودش بچه‌ها روی لیبل تصویر میمونه تا زمانی که خودتون تغییرش بدید، وگرنه تا ته سنت همین لیبل تصویر میمونه. بعد دقت کنید بچه‌ها تصویر 1 نوشته. تصویر 1 مگه پایینی نبود؟ چرا؟ ولی این عکس چون قبل تر از عکس ویندوزمونه یا همون مهارت کار با سیستم عامل، این به صورت اتوماتیک میشه تصویر 1. این یکی هم میشه تصویر 2. چه باحال. پس نتیجه میگیریم اگر ما برای تصویرمون کپشن نوشته باشیم و بخوایم یه تصویر این وسط اضافه یا کم کنیم، خودش به صورت اتوماتیک عددش رو برامون درست میکنه. نیاز نیست برید کپشن همه تصاویر رو عوض کنید. بریم سراغ تصویر سوم. اینسرت کپشن، مهارت واژه پردازی. حالا بریم یه مسئله دیگر رو بررسی کنیم. بچه‌ها اصولی و درستش اینه که عنوان ما، کپشن ما زیر تصویر باشه، ولی یه زمان میبینید زیر تصویر فضا نیست یا بنا به سلیقتون میخواید این عنوان بالای تصویر بیفته. آیا همچین قابلیتی وجود داره؟ بله، کافیه از امکان پوزیشن به جای گزینه بیلو سلکت آیتم زیر مورد انتخاب شده، اباو سلکت آیتم یعنی بالای مورد انتخاب شده رو انتخاب کنید. دقت کنید عنوان تصویر افتاد بالاش. تازه زاد تمام متنمونم به هم ریخت. بذارید عکسو یکم بیارم پایین‌تر، کپشنش هم یکم بیارم پایین‌تر. الان تقریبا اوکی شد. ولی مرسوم نیست دیگه، خودتون هم که دیدید با متن چی کار کرد. معمولا استفاده نمیشه، پس حذفش میکنم. برای حذفش هم کافیه تکست باکسش رو انتخاب کنید، دلیت رو از روی کیبورد بزنید، به همین راحتی حذف شد. حالا میتونم یه کپشن جدید براش بنویسم. حالا دوباره پوزیشن رو برمیگردونم روی بیلو که عنوان بیفته پایین تصویر. یه سری گزینه هم این پایین هست، بریم اینا رو یه بررسی بکنیم. اولیش exclude label from caption، حذف لیبل از عنوان. اگر تیکشو بزنید دیگه لیبل رو توی کپشن به ما نشون نمیده، ولی فقط لیبل ها عدد جلوش رو حذف نمیکنه، چون این عدد جزء ساختار کپشنه و حذف شدنی نیست، مگر اینکه بعد از درج کپشن دستی برید پاکش کنید، که باز در اون صورت هم اگر بخواید فهرست تصاویر درست کنید یا بخواید فهرست تصاویر رو آپدیت کنید عدد برمیگرده. با نیو لیبل که آشنا شدین، دلیت لیبل، لیبلی که ساختین رو میتونید کلا پاکش کنید انگار هیچ وقت وجود نداشته. از بخش نامبرینگ هم میتونید نوع نمایش عددی که جلوی لیبل هست رو تغییر بدین. میتونه عدد باشه، حروف فارسی، انگلیسی یا یونانی باشه. چیز خاص دیگه ای نداره. اوکی رو میزنم تا کپشن ما به تصویرمون اضافه شه. این از مواردی که تو خود دیالوگ باکس کپشن میشد بررسی کرد. بریم یه نکته تکمیلی پرکاربرد مهم رو براتون بگم. بچه ها ما شاید با این فرمت کپشن حال نکنیم. مثلا بخوایم فونتش به جای اریال بی‌نازنین باشه، سایزش 9 نباشه، 10 باشه، بولد باشه یا هر چی. اولا که دستی میتونید این کار رو انجام بدید، یعنی دونه دونه بریم همه کپشن ها رو به اون فرمت مد نظرمون تغییر بدیم، یا نه یکیشو تغییر بدیم بعد با فرمت پینتر روی کپشن های دیگه هم اعمالش کنیم. ولی آیا این دوتا روش به نظرتون منطقیه؟ درسته؟ قطعا نه. آقا روش منطقیش اینه، استایل.
کپشن اصلا استایل مختص به خودش رو داره. میبینید اسمش هم نوشته. حالا شما میتونید یکی از این کپشن ها رو به همون فرمت مورد علاقتون تغییر بدین، بعد آپدیت کپشن تو مچ سلکشن رو بزنید، یا که نه از بخش مودیفای برین تغییرات رو انجام بدید که خب با این بخش تو درس استایلز کامل آشنا شدین. من طبق معمول راه ساده تر رو میرم، همینو به فرمت مد نظرم تغییر میدم، مثلا فونتشو میکنم بی‌نازنین، سایزشو میکنم 10، از حالت ایتالیک هم درش میارم. حالا روی استایلش راست کلیک میکنم، آپدیت کپشن تو مچ سلکشن رو انتخاب میکنم تا استایل تمامی کپشن هایی که تا الان درج کردیم به همین فرمت مد نظر ما تبدیل بشه، به همین راحتی. خب نکته دیگه در رابطه با استپ اول که نحوه درج کپشن بود باقی نمیمونه، هرچی بود بررسی کردیم. بریم سراغ گام دوم، ایجاد فهرست تصاویر. اول یه جای مناسب براش ایجاد میکنیم، این که فهرست مطالب بود که جلسه گذشته ایجادش کردیم. یه صفحه میایم پایین ترش خالی میکنیم، مختص فهرست تصاویرمون. خوبه همینجا ایجادش میکنیم. ایجاد کردنش خیلی ساده است، حتی ساده تر از فهرست مطالب. اول میریم سراغ تب رفرنسز، از گروه کپشن Insert Table of Figure رو انتخاب میکنیم. تو دیالوگ باکسی که باز میشه باید از بخش کپشن لیبل انتخاب کنید که از کدوم کپشنمون برامون فهرست ایجاد کنه، از معادلاتمون، تصویر به زبان انگلیسی همون فیگور، جدول یا تصاویری که خودمون به زبان فارسی ساختیم. تصویر رو انتخاب میکنم، اوکی و تمام. فهرست تصاویر ما به همین راحتی ایجاد شد. فقط چرا افتاده وسط کاغذ؟ بذارید من برش گردونم بالاتر بچه‌ها. الان خوبه. ولی دیگه اون سه نقطه بالای فهرست وجود نداره که بخواد کل جدول رو انتخاب بکنه. اگر بخوایم کل جدول دایرکشنش راست به چپ بشه باید کلش رو دستی سلکت کنید. کنترل شیفت سمت راست کیبورد رو میزنم تا جهت متنم درست بشه. حالا میمونه یه بحثی، انگلیسی بودن شماره صفحه. بچه ها من جلسه گذشته یه راهکار برای برطرف کردن این مسئله بهتون یاد دادم، ولی حواسم نبود یه اشتباهی کردم. یکی از بچه ها دمش گرم سریع متوجه شده بود، بعد از آپلود ویدیو اومد کامنت گذاشت بهم گفتش این مسئله رو. حالا مشکل کجا بود؟ ما اومدیم کل فهرست رو انتخاب کردیم، رفتیم تو بخش ریپلیس، برای فایند وات مشخص کردیم که همه اعدادی که به زبان انگلیسی هستن تو بخش ریپلیس ویت میگیم جایگزین کن با زبان فارسی. تا اینجاش همه چیز همچنان درسته. اشتباه من اینجا بود که ریپلیس آل رو زدم بچه ها. اگر ریپلیس آل رو بزنید این تغییر رو روی همه اعداد انگلیسی سندتون هم اعمال میکنه، نه فقط بخش سلکت شده. به جاش باید ریپلیس رو دونه دونه برای فهرست انجام بدیم. یعنی اگر فهرست ما 3 تا تصویره باید 3 بار ریپلیس رو انتخاب کنید. وقتی همه اعداد انگلیسی بخش سلکت شده به فارسی تبدیل شد یه پیغام میده جستجو تو بخش سلکت شده تموم شده. سرچ رو ادامه بدم که اگر بله رو بزنید میره تو مابقی سندم سرچ میکنه تا مابقی اعداد انگلیسی هم به فارسی تبدیل کنه، که ما میگیم نه دیگه این کار رو انجام نده. پس ریپلیس آل نزنید بچه ها. من حواسم نبود جلسه گذشته ریپلیس آل رو زدم. ولی یه سوالی اینجا پیش میاد. خب اوکی، ما اینجا کلن 3 تا عنوان بیشتر نداشت فهرستمون. اگر مثلا فهرست مطالب 500 تا عنوان بود اون موقع تکلیف چیه؟ یعنی 500 بار ریپلیس رو بزنیم؟ نه، یه راه ساده تر دیگه هم وجود داره که اینم قبلا توی یه جلسه بررسیش کرده بودیم ولی حضور ذهن ندارم کدوم جلسه بود. میام تو گروه استایل یا میگم آقا جان من میخوام یه استایل جدید بسازم، اسمش هم میذارم مثلا استایل فهرست، یا میام یکی از همین استایل پیشفرض رو مودیفای میکنم، چیزی که زیاد استایل بچه ها، یکی از همینا رو تغییر میدم جای اینکه بخوام یکی بسازم، ولی فرقی هم نمیکنه کلیت ماجرا. میگم من همیشه خب ساده ترین راه رو انتخاب میکنم دیگه. مثلا میام همین بوک تایتل رو انتخاب میکنم، راست کلیک میکنم، مودیفای رو میزنم تا تغییرش بدم.
میگم تو حالتی که زبانت لاتینه، فونتت بینازنین باشه، سلیقه یه بچه ها شما هرچی دوست دارید بذارید، سایزش 10 باشه، نمیخوام بولد و ایتالیک باشه، شما دوست داشتید بذارید بمونه. ولی قسمت مهمش اینه بچه ها، این دیگه سلیقه‌ای نیست. از بخش فرمت میگم که زبان این استایل پرژن باشه. حالا میگم که برای متن کامپلکس هم که اینجا فارسیه، دوباره فونت بینازنین باشه، سایز 10، نه بولد باشه نه ایتالیک. اوکی تمام. میگم استایلشو بوک تایتل کن. حالا بوک تایتل رو اینجا الان داره با مربع به ما نشون میده چون اومدیم مودیفایش کردیم، اسمش عجق وجق شده و یعنی همون بوک تایتله که ما اومدیم مودیفایش کردیم. حالا ایناش مهم نیست، به همین راحتی ما تونستیم تمامی شماره صفحاتمون رو فارسی کنیم. ببینید چقدر خوب شد. حالا باز اگر با این استایل هم حال نکردید، بعد از اینکه شماره اعداد فارسی شد خودتون میتونید به صورت دستی همه چیزشو تغییر بدید. نکته مهم دیگه ای برای این جلسه باقی نمیمونه بچه‌ها. فقط میتونم بگم که لیست تصاویرم مواردش به صورت لینک، درست مثل فهرست مطالب. یعنی اگر کنترل رو نگهدارید روش کلیک کنید شما رو میبره سراغ همون تصویر. متنم هم یه مقدار به هم ریختگی بچه‌ها توش ایجاد شده. اینا رو دیگه بعد خودتون مرتبش بکنید دیگه. وقتی میخواید فهرست ایجاد کنید این اتفاقا میفته. قشنگترش هم اینه که بالای فهرست تصاویرتون هم اون عنوانشو بنویسید دیگه. بنویسید مثلا فهرست تصاویر. یکی فهرست هم انتخاب میکنم. من میام مثلا استایلشو تغییر میدم به همون بوک تایتل. بچه‌ها اصلا فهرستا رو که ایجاد میکنید همه فهرستاتون باید استایلاتون یکی باشه. اینا رو من تو ذهنم اینو در نظر گرفتم که دیگه میدونید که دیگه خیلی توضیح نمیدم، میرم جلو. و اینکه بچه‌ها اگر بخواین فهرست جداول و فرمول هم بسازید دقیقاً به همین شکله، هیچ فرقی نداره، هیچ تفاوتی نداره با فهرست تصاویر. بذارید یه فرمول اصلا اضافه کنم یا نه این فرمولای آماده به سندم. خب همین این خوبه. روی 3 نقطه باکس فرمول کلیک میکنید، از گروه کپشنز اینسرت کپشن رو انتخاب میکنید. این سری دیگه تصویر نیست، یا از خود ایکویشن استفاده میکنید یا اگر سندتون فارسیه از طریق نیو لیبل معادله رو ایجاد میکنید. اوکی اضافه شد. حالا این فرمول اسمش چیه؟ هر چی که هست مینویسید. این قضیه 2 جمله‌ایه، من حالا مینویسمش. اوکی تمام. وسط چینش میکنم که دقیق بیاد زیر فرمول. حالا به همون شکلی که فهرست تصاویر رو ساختیم میتونیم فهرست جداولم ایجاد کنیم. اینسرت تیبل اف فیگور رو انتخاب میکنم، کپشن لیبل رو میذارم روی معادله، روی لیبلی که ساختیم. اوکی تمام. حالا به همین شکل فهرست جداولم میشه ساخت که دیگه تمرینش رو میسپارم به خودتون. این جلسه همینجا به پایان رسید. حتما پای سیستم خودتون تمرین کنید که اگر سوالی براتون پیش اومد کامنت بذارید، حتما جواب میدم. برای حمایت از من و کانال حتما ویدیو رو لایک کنید و اگر تا الان عضو نشدید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ما رو به دوستان و اطرافیانتون معرفی کنید. من فرزین نظری هستم. مرسی همه دوستایی که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کردن و تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.